الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز هر جا که هستید، براتون آرزوی سلامتی و تندرستی میکنم. امروز در جستجوی گنج دیگری هستیم از گنجینه‌های پنهان و اون هم گنجی است بسیار مهم. شاید کمتر به اون توجه کردید و اون هم گوش فرا دادن، استماع و انصات هست. یعنی اینکه ساکت بشی دیگران حرف بزنن و گوش بدی به حرف دیگران، و یا اینکه گوش بدی به اون پیامی که قرار دارد به تو برسد. این یک مهارت هست و باید حتما این مهارت رو انسان یاد بگیره که چگونه گوش فرا بدهد و چگونه انصات و استماع رو انجام بدهد و چه تأثیری بر زندگی انسان دارد. مخصوصا برای کسانی که طالب علم هستند، برای کسانی که وارد هر نوع مذاکره‌ای میشوند و هر نوع گفتگو و حواری میشوند، این مهارت جزو پر اثرترین و مهمترین مهارت‌هایی است که انسان باید داشته باشد. و در امور تربیتی باید به بچه‌هامون یاد بدیم که چگونه گوش فرا بدهند به دیگران، چگونه گوش به درسشون گوش بدن، چگونه به مخاطبشون گوش بدن. و خیلی از مشکلاتی که وجود دارد در بین انسان‌ها اینه که به هم دیگه گوش نمیدن و همه میخوان حرف بزنن. هنوز حرف طرف مقابل تمام نشده است، دیگری حرف اون رو قطع میکند و به میان میپرد و در نتیجه در خیلی از گفتگوها، در خیلی از حوارهایی که بین خانواده ها، بین زن و شوهرها، بین افراد مختلف جامعه به وجود میاد، چون مهارت استماع وجود ندارد و لحظه ای که طرف داره حرف میزند این داره جواب رو آماده میکنه، گوش نمیده بفهمه که طرف مقابل چه میگه. لذا انصات و استماع دو صفت از صفات بسیار مهمی هستند که انسان مؤمن باید به اون اون مهارت رو کسب کند و به اون مهارت خودش رو مسلح بسازد. این تأثیر بسیار بسزایی دارد، مخصوصا اونایی که وارد هر نوع مذاکره‌ای میشوند. الزاماً تنها مذاکره توی خانواده نیست، گفتگوی خانواده نیست، یک مذاکره تجاری، یک مذاکره سیاسی، مذاکرات اجتماعی، صلح بین طوائف مختلف و مردم مختلف، همه اینها عامل موفقیت آمیز در این کارها گوش فرا دادن درست و سکوت کردن درست است. با معنا سکوت کنی تا بفهمی دیگری چی میگه. و خیلی مواقع است مردم کسی رو دوست دارن که بهشون گوش میده و خیلی مواقع از انسان ها وقتی با هم جمع میشن نوبت نمیدن به هم دیگه، یا کسی میخواد همه سکاندار این میدان خودش باشه، یک ریز حرف بزنه و به کسی اجازه حرف زدن نده، در حالی که حرف زدن در واقع یک حاجت، گوش فرا دادن یک مهارته، یک فنه و باید این فن رو آموخت تا بتونی مؤثر واقع بشی و تا بتونی نتیجه بسیار مطلوبی از گفتگوها بگیری. اگه میخوای با کسی وارد بحث بشی، به اون گوش بده. خیلی از چیزها رو طرف مقابل میگه، یعنی وارد بحثی شدی با یکی داری حرف میزنی، اگر گوش بهش بدی، تا آخر گوش بدی، شاید بیشتر چیزهایی رو که تو میخوای بگی رو اون خودش به زبان بیاره و اصلا جواب رو برای تو کوتاه‌تر کنه و بتونی به نتایج مطلوبی برسی. لذا مسئله و جایگاه گوش فرا دادن و سمع بسیار مهمه. خدا میفرماید که از کسانی که کفر و نفاق داشتن میفرماید ختم الله علی قلوبهم و علی سمعهم و علی ابصارهم غشاوه، و میفرماید بر دل اونها مهر زده شده، یعنی احساسات و عواطفشون و فهم ازشون گرفته شده. علی سمعهم، استماع نمی کنن، گوش نمیدن به حرف حق، حرف حق رو نمیشنون.
و پرده به دیدشون کشیده شده حق رو نمیبینن. پس این که کسی پرده بر مهر بر شنیداریش زده شده باشد و نشنود، زمانی است که خداوند بخواد کسی رو دیگه از ایمان آوردن اون راهی نباشد و امیدی به ایمانش نباشه، اون وقت مهر زده می شود بر دل اون که احساسی نداره، وجدانی در اون نیست و عاطفه‌ای در اون وجود نداره. لذا به راحتی امکان داره همه رحم‌ها از اون دل رفته باشد و همه عطوفت‌ها رفته باشد، همه مهربانی‌ها و فهم‌ها و تعقل‌ها رفته باشد. و همچنین گوش که راهی برای درک خواسته متقابل هست، راهی برای فهمیدن راه درست هست، اون هم مهر زده شده. بر چشم‌ها هم پرده هست که حقیقت رو نمی‌بینه. لذا مهم انسان بدون چقدر مهم هست جایگاه شنیدن. یا در سوره قاف می‌فرماید او القى السمع وهو شهید، و در ابتدای آیه می‌فرماید ولقد خلقنا الانسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن اقرب الیه من حبل الورید اذ یتلقى المتلقیان عن الیمین و عن الشمال قعید، تا آخر آیاتی که وجود داره. در اونجا می‌فرماید بر اونهایی هستند که او القى السمع وهو شهید، یعنی القای سمع کرد، یعنی گوش انداخت و اون شاهد بود، یعنی شاهد و نظاره‌گره و گوش فرا می‌دهد. ببینید چقدر جایگاه گوش فرا دادن مهم هست. و یا در سوره شعرا هم وقتی که می‌فرماید انهم عن السمع لمعزولون، در مورد کفار که میگه انهم عن السمع لمعزولون، آنها از شنیدن عزل شده اند، معزولن یعنی دور شده اند، دیگه نمیشنوند. به خاطر اینکه یکی از ویژگیشان میگه علتش چیه که اینها راه کفر رو پیش گرفتن؟ علتش اینه که عن السمع لمعزولون. و گاهن گوش دادن به معنی فهم میاد، گاهن به معنی اطاعت کردن میاد. مثلا گفته می شود اسمع ما اقول لك، گوش بده که من چه بهت میگم. منظورش این نیست که بشنوی، شنیدن همیشه رخ میدهد، ولی گوش دادن یعنی فهمیدن، یعنی درست فهمیدن. در اونجایی که خداوند میفرماید و اذا تتلى عليهم آیاتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا، میگه مثل هذا، میگه ما شنیدیم که شما چه گفتید. و میفرماید وقتی که خداوند آیاتی از قرآن رو بر اونها تلاوت میکند گفتند قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا، میگه شنیدیم، ما اگه بخوایم میتونیم مثل اون رو بگیم. ببینید اینا صدا رو شنیدن اما فهم و درک نکردند که خداوند چه بهشون گفته است و چی ازشون خواسته است. یا در اوصاف دیگه شون میگه قالوا سمعنا و عصینا، میگه شنیدیم و عصیان کردیم، اطاعت نمیکنیم. تنها شنیدن نیست و به معنی این است که فهمیدیم شما چی میگید، ما نمیخوایم اطاعت کنیم، یعنی مشرکین این رو میگیم. این آیات رو براتون ذکر میکنم تا بفهمید یا درک کنید مقدار و اهمیت گوش فرا دادن و استماع کردن چقدر مهم هست و از مهارت‌های بسیار بسیار اساسی و ضروری هست. و در آیات دیگری که خداوند در آیاتی می‌فرماید که در سوره نساء اومده، در سوره های دیگه هم همچنین اومده که اهمیت و ویژگی شنیداری و شنیدن رو میرسونه. در آیه از قرآن کریم فرمود و اذا قرئ القرآن فاستمعوا له و انصتوا. این دوتا واژه‌ای که ما امروز عنوان گنجینه امروزمون کردیم، میفرماید هر وقتی که قرآن خوانده شد شما باید اذا قرئ القرآن فاستمعوا له، به اون گوش فرا دهید و انصتوا، و ساکت باشید. در اینجا هدف از سکوت یعنی سکوتی برای فهمیدن، برای اینکه بفهمید چی است. استماع یعنی اینکه در واقع طلب شنیدن هست
همراه با حضور عقل و قلب. این استماعه. سماع یعنی بشنوی فقط، استماع یعنی گوش فرا بدی. گوش فرا دادن یعنی به قرآن گوش فرا بدهید و ساکت باشید، ساکتی با معنا. نگفت و اسکتو، فرمود و انصتو. انصات معنیش این هست که سکوت همراه با گوش فرا دادنی نیک و خوب و اینکه هر چیزی که تو رو مشغول میکنه از گوش فرا دادن کنار بذاری و سکوت کنی برای اینکه بتونی به خوبی گوش بدی. این انصاته و خدا هم این رو دستور داد. نفرمود که اسمعوا و اسکتو. اگه میگو اسمعوا و اسکتو در نتیجه هیچ معنایی به این الزام نداشت که بفهمن، بلکه فقط شنیدن، که مثل این که کسی رد بشه یه چیزی رو بشنوه. اما شنیدن رو همه دارن، اما استماع رو به معنی گوش فرا دادن فقط کسانی که دارای هدف هستن، میخوان تدبر کنن، میخوان بفهمن، اون وقته که استماع میکنن. استماع هدفمند هست، میخوای خوب بفهمی که چی به تو گفته میشود، همراه با انصات که خداوند بهش دستور داده است. حافظ ابن کثیر میگوید که لما ذکر الله تعالی ان القرآن بصائر للناس و هدى و رحمه، وقتی که خداوند فرمود به مردم، گفت که این قرآن بصائر للناس و هدى و رحمه، این قرآن بصائر هست، یعنی چشمهای روشنی برای مردم هست، دیده ها رو روشن می کند، و هدایت هست و رحمت هست برای مردم. بعد دستور داد فرمود اگر میخواید این نتیجه رو از قرآن بگیرید که هم دیده هاتون بصیرت پیدا کند، راه درست رو از راه نادرست بشناسید، و هم هدایت رو کسب کنید از این قرآن، و هم رحمت رو از این قرآن کسب کنید، پس چیکار باید بکنید؟ فرمود امرهم بالانصات عند تلاوته و اعظاما له احتراما. گفت که به این قرآن گوش فرا دهید و سکوت کنید به احترام اون و استماع کنید تا بشنوید و بفهمید. و کاری که کفار قریش میگه لا کما کان یعتمده القریش، میگه نه اونطوری که کفار قریش میکردن، میگه مشرکین این کار میکردن، گوش نمیدادن به قرآن کریم. فرمود خداوند میگفتن، مشرکین میگفتن لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فیه. مشرکین میگفتن به مردم که گوش ندید به این قرآن، و وقتی که قرآن خوانده میشود والغوا فیه یعنی شلوغکاری کنید و الغا کنید، و وقتی که قرآن خونده میشه شما سر و صدا کنید تا قرآن فهمیده نشود. لغو بگید وقتی که قرآن میخونند. اینه که در اینجا بسیار مهمه که بفهمیم چقدر مهمه انصات و استماع به قرآن کریم. وقتی که قرآن خوانده میشود برای کسب هدایت، برای کسب رحمت، برای کسب معرفت از قرآن کریم باید حتما گوش به قرآن بدهیم. ببینید آخر آیه چه میفرماید؟ و اذا قرئ القرآن فاستمعوا له و انصتوا لعلكم ترحمون. وقتی که قرآن خوانده می شود استماع کنید، یعنی گوش فرا دهید و انصات کنید، حرفی نزنید و چیزی که شما رو مشغول کند از قرآن رو کنار بذارید، تا لعلكم ترحمون، تا مورد رحمت قرار گیرید، به شما رحم بشود. یعنی اگر این کارو کردید رحمت و مهر و لطف خداوند بر شما خواهد رسید، مورد رحمت خداوند قرار میگیرید، مرحوم خواهید شد. و این خیلی نقطه مهمیه که رحمت و برکت از اثر انصات به دست بیاد. و اما وقتی که نگاه میکنیم که در این انصات کردن در مورد قرآن کریم فقط در نماز نیست، در نماز مؤکد تر هست، در غیر نماز هم همچنین. و این مهارت کسب اثر این گنج مهم این هست که یک، به هدایت میرسید، دو، مورد رحمت قرار میگیرید، سه، مورد شما در بصیرت واقع خواهید شد و
خداوندم فرمود که همونطوری که در آیت قبلش فرموده است که این کتاب هدایت و رحمت است، در آخر آیه هم فرموده است که لعلکم ترحمون. این چیزی که گنجی که میخواید به اون برسید، رحمت خداوند، هدایت دین، هدایت از قرآن کریم و بصیرت یافتن است. این خیلی مهمه. این رو اگر قاعده زندگی کنیم برای گوش فرا دادن، برای بصیرت گرفتن، برای نجات یافتن و موفق بودن در زندگی هم، یکی از ویژگی های اخلاقی بسیار مهم این است که انسان مرتب گوش فرا دهد و کاری نکند که راه فرا دادن گوش رو از دست بدهد و مشغول چیز دیگری بشود. و در آیات دیگری هم امر به انصات شده است، همونطوری که امام شوکانی در تفسیر این آیه گفت. بقیه مفسرین هم در تفسیر این آیه آیاتی یا تفسیری یا اقوال مختلفی رو در این باب گفتند. میگه در قبل مردم وقتی که نماز میخوندن گاهن خودشون قرآن تلاوت میکردن، امام هم داشت پیش نماز میشد قرآن میخوند یا حرفی میزدن. خداوند با نزول این آیه دستور داد که گوش فرا دهید و ساکت باشید. اینه که انسان سکوت کنه و گوش فرا بده به قرآن کریم. و لذا این امر خداوند است که انسان باید حتما گوش فرا دهد و انصات کند تا بتواند از این قرآن نفع ببرد. کسی که اهمیت بدهد به قرآن از اون بهره مند خواهد شد و منتفع خواهد شد. در واقع مصلحت‌های بسیار زیادی در انصات و گوش فرا دادن به قرآن کریم وجود دارد، همونطوری که در نزد بعضی از اهل علم به اون اشاره شده است. و بحث این که تفسیر سعدی رو اگر نگاه کنید گفت که هذا الامر عام فی کل من سمع کتاب الله یتلا. گفت این امری که خداوند فرموده است فاستمعوا له و انصتوا، امره. هر جا که قرآن خوانده شد، هر جایی که آیاتی از قرآن رو شنیدید، به اون گوش فرا دهید و انصات کنید، انصاتی هدفمند تا از قرآن منتفع بشوید و در آیات اون تدبر کنید. نتیجه این انصات این هست که انسان دارای بصیرت خواهد شد، میتونه که میفهمه که اقدامات بعدی رو چطوری انجام بده، میفهمه که چطوری از این قرآن بهره بگیره، نفع ببره و هدایت و رحمتی که این قرآن اساساً برای اون نازل شده است رو کسب کنه. این یکی از مهمترین چیزهایی است که انسان بتونه اون رو در واقع اجرا کند و بتاند. و اما الاستماع له فهو ان یلقی سمعه و یحضر قلبه و یتدبر ما یسمع. این سعدی میگوید، سعدی در تفسیر سعدی، نه شاعر سعدی شاعر، بلکه سعدی مفسر قرآن و معاصر هست که فوت کرد چند سال پیش. لذا بحث این هست که انسان وقتی استماع میکنه، گوش فرا میدهد، گوشش مثل این که میفرماید یلقی السمع، القای سمع، مثل این گوش تو انداختی، هیچ حرکتی درش نیست، داری فقط به این کتاب گوش میدی. اون وقت میگه هم تدبر میکنی، هم نفع میبری، هم هدایت پیدا میکنی، که البته همراه با حضور قلب، همراه با حضور ذهن، همراه با تمام حواسش جمع به این که قرآن رو بفهمه و برداشت کنه تا به اون هدایت برسه. به انتهای برنامه امروز رسیدیم. تا برنامه دیگر و فرصتی دیگر همه شما عزیزان رو به خدای بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.